اگه قصد سفر دارید و ارمنستان یکی از گزینه‌هاتونه یا حتی برنامه‌ریزی کردید برای سفر به ایروان یا حتی مثل من وقت سفارت دارین و میخواین برین سفارت آمریکا، در این ویدیو اطلاعاتی بهتون میدم که حتما به درتون میخوره. من حامد حسنی هستم، یک عاشق سفر و تو این ویدیو نتیجه بررسی‌های خودم و تجربه خودم از سفر به ایروان رو با شما به اشتراک میذارم. در این ویدیو میتونید مواردی مثل بلیط، استفاده از حمل و نقل عمومی، سیم کارت، جاهای دیدنی ایروان و خیلی چیز دیگر رو ببینید. خب دارم میرم مسجد آبی رو ببینم. از نظر قیمتی برای که بدونید، الان اینجا تیک اوی قهوه میده، مثلا لاته میشه 800 درام، تقریبا میشه 100,000 تومان. اجازه بدین اول خیلی مختصر در مورد ارمنستان با هم صحبت کنیم. ارمنستان یک کشور کوهستانیه که 3 میلیون نفر فقط جمعیت داره. از این 3 میلیون نفر 1 میلیون نفرش در شهر ایروان زندگی میکنن. جالبه بدونید که ما کلا 11 میلیون نفر ارمنستانی یا ارمنی داریم که بیشترشون خارج از کشور زندگی میکنن. پس ارمنستان تنها کشوری که اتباعش که خارج از کشور زندگی میکنن بیشتر از اتباع اون هستش که داخل کشور زندگی میکنن. توی ایروان تا دلتون بخواد تسلا دیدم. نمیدونم چرا 1 میلیون نفر بچه کلا جمعیتشه، چرا انقدر ماشین دارن و چقدر ماشین بازن، چقدر ماشینای خوب سوار میشن. ارمنستان با کشورهای ترکیه، روسیه، آذربایجان و ایران هم مرزه، به دریا راه نداره و کوه آرارات یکی از سمبول‌های این کشوره که جالب خودش در کشور ترکیه است. ارمنستان طبیعت فوق‌العاده زیبایی داره و اولین کشوری هستش که دین مسیحیت رو در اوایل قرن 3 میلادی به عنوان دین رسمی کشور اعلام کرد، حتی قبل از روم. در این ویدیو ما بیشتر در مورد شهر ایروان صحبت می‌کنیم، ولی خب مهمترین دیدنی‌های ارمنستان که خارج از شهر ایروان هستن، دریاچه سوان و شهر جرموک هستن که دارای چشمه‌های آب گرم فراوان هستش. خب اومدن فود کورت از این غذاهای خودشون بخورن ببینم چیه. نمیشناسم تقریبا هیچ کدومو. خب مطمئن نیستم این غذا چیه، ولی خب میدونم که این مرغ و این مرغ با پنیره فکر کنم و اونم هیچ آیدیایی ندارم چیه، ولی این غذا شد تقریبا 2000 درام، یعنی میشه 250,000 تومان تقریبا توی این فود کورت. خب فارغ از این که به چه دلیلی به ارمنستان میرید، شما برای رفتن به ارمنستان باید بلیط تهیه کنید. اگه با تور بیاید به ارمنستان که برای کشور ارمنستان خیلی گزینه بدی هم نیست، روی پکیجتون احتمالاً بلیط، هتل و سیم کارت رو خواهید داشت به علاوه ترانسفر فرودگاه به هتل. من شخصا خودم هیچ وقت با تور سفر نمی کنم، چون دوست دارم حق انتخاب بیشتری داشته باشم و خودم برنامه سفرم رو بریزم. شما چطور؟ نظر شما چیه؟ فکر می‌کنین که سفر با تور براتون بهتره یا سفری که خودتون جدا جدا برنامه‌ریزی کرده باشین؟ خیلی ممنون میشم اگه نظرتون رو این پایین توی کامنت‌ها برام بنویسین. بهترین راه سفر به ارمنستان پرواز مستقیم تهران به ایروانه. الان که زمستان سال 402 هستیم، هیچ پرواز دیگه‌ای به غیر از تهران به ایروان نداریم، یعنی شهر دیگه‌ای نیستش که پرواز داشته باشه. از تهران هر روز ما به ایروان پرواز داریم و 5 تا ایرلاین به توی مسیر پرواز دارن. ایران ایر تور، قشم ایر و سپهران ایرلاین های ایرانی هستند و ایر آرنا و همینطور آرمنیا ایرویز 2 تا ایرلاین ارمنستانی هستن که این مسیر پرواز دارن. به خاطر این معمولا پیدا کردن بلیط خیلی سخت است. کیفیت این پرواز خیلی با هم دیگه فرقی نمیکنه، به خاطر همین به نظر من هر کدوم که ارزون تر بود همون رو انتخاب بکنید. به نظر من بهترین پروازیه توی این مسیر که ارزون تر باشه و خیلی فکر پرواز ایرانی و خارجیش نباشین. توی پرانتزم بگم من کلا یه ویدیو دیگه دارم به صورت جامع در مورد اینکه چطور بلیط ارزون بگیریم توضیح دادم که لینکش این بالا براتون میذارم، اون حتما ببینید. حالا هم برای این سفر هم برای سفرهای دیگه‌تون میتونه بهتون کمک بکنه. بین 5 ایرلاینی که ذکر کردم من خودم ایرلاین ایران ایر تور رو انتخاب میکنم، به خاطر اینکه اولا
از وبسایت خودشون میتونین خرید بکنین. این وبسایت به شما اجازه میده که از چند ماه زودتر بلیتتون رو تهیه کنین و فرصت بیشتری برای برنامه‌ریزی داشته باشین. معمولا هم تجربه من با ایران ایر تور خوب بوده، پروازش معمولا به موقع انجام میشه. خودم برای همین سفر ارمنستانی که داشتم از همین ایرلاین استفاده کردم و خیلی راضی بودم. راه دیگه سفر به ارمنستان از طریق زمین و با اتوبوس هستش. اتوبوس ها هم هر روز بلیت هستش، هم از تهران هم از تبریز به ایروان. من کلا خیلی پیشنهاد نمی‌کنم، چون که کلا اول که گفتم ارمنستان کشور کوهستانیه و این جاده ها هم خیلی جاده های پرپیچ و خمی هستش، عموما آسفالت های بی‌کیفیتی دارن، خصوصا تو زمستون که دیگه برف و یخبندان هم هست، اوضاع خیلی بدتر میشه. از خطرش که بگذریم، شاید توی مرز ایران و ارمنستان تا 8 ساعت هم الاف بشین و با در نظر گرفتن خود مسیر، یه مسیر خیلی طولانی رو خواهید داشت. تهران تا ایروان ممکن نزدیک 30 ساعت طول بکشه. به خاطر همین من شخصا پیشنهاد نمی‌کنم، ولی خب گزینه ارزان‌تری هستش. و موضوع آخر در مورد بلیط این که برای زمستون همیشه راحت بلیط پیدا میشه، با توجه به اینکه مسافر کمتر هستش، خیلی قیمتاشون هم پایین‌تره. ولی توی بهار و تابستون پیدا کردن بلیط سخت‌تره. اگه وقت سفارت دارین و حتما باید یه روز مشخص اونجا باشین، حتما از قبل بلیط رو بگیرین و به این امید نباشین که بخواد بلیط ارزون بشه. تو زمستون ممکنه بلیط روزهای قبل پرواز ارزون بشه، ولی تو تابستون و بهار احتمالش خیلی کمتره. پس حتما از قبل فکری گرفتن بلیطتون باشین. خب بریم سراغ شهر ایروان. همونطور که گفتم ایروان شهر نسبتاً کوچیکه، 1 میلیون نفر جمعیت داره و اگر اون نقشش بتونید اینجا ببینید، یه بخش مرکزی داره که عموم جاهایی که ما باهاش سر کار داریم تو این بخشه. خیلی از جاهاش اصلا میشه پیاده رفت و پیشنهاد میکنم که هتلتون رو حتما توی این بخش مرکزی شهر بگیرین که بتونین خیلی مسیرها رو پیاده رفت آمد بکنید. البته خارج از این محدودم خیلی بازم مشکلی ایجاد نمیکنه ها، ولی بالاخره نیاز به گرفتن تاکسی یا اتوبوس خیلی بیشتر میشه. پس اگه دلیل خاصی برای خارج شدن از اون ندارید، تو همین محدوده مرکزی شهر باشید. در مورد حمل و نقل داخل شهری ایروان میتونم بگم که بار اصلی به دوش اتوبوس ها و مینیبوس هستش. بلیت رفت آمد با استفاده از اتوبوس و مینیبوس ها 100 درامه که مبلغ کمیه نسبتاً. علاوه بر اون یک 6 خط ترولی هم دارن، یه سیستم حمل و نقل قدیمی هستش که خیلی خوشگله و خیلی هم آروم حرکت میکنن. بلیتشون 50 درامه، حالا برای امتحانش بد نیست استفاده بکنید. یه دونه خط مترو هم دارن که 10 تا ایستگاه داره و خب خیلی ساده است، یه مسیر مشخصی رو میره و حالا برای ما ایرانی‌ها من تجربه لازم نشد استفاده بکنم، چون بیشتر از بیرون شهر میاد و داخل شهر کمتر لازم میشه که از مترو استفاده بکنیم. خود میدون جمهوری هم متروش ایستگاه داره. و در نهایت به نظر من راحت ترین راه حمل و نقل توی شهر ایروان استفاده از تاکسی اینترنتی هستش. اپلیکیشن یاندکس هستش که توی کشور ارمنستان و البته چند تا کشور دیگه که از شوروی سابق جدا شدن استفاده میکنن مردم از این نرم افزار. مثل همین اسنپ خودمونه، خیلی استفاده باش راحته. به محض اینکه وارد فرودگاه شدید میتونید با سیم کارتتون این نرم افزار رو فعال کنید و دیگه برای حتی همون اول که از فرودگاه بخواید به شهر برین یا برای هر جای دیگه بخواید جابجا باشین، به راحتی میتونید از یاندکس استفاده کنین. انگلیسی هم میشه و دیگه استفاده ازش مشکل خاصی نداره. اگر هم فکر می‌کنین دوست دارین از شهر ایروان خارج بشید، یه لینک براتون توی دیسکریپشن گذاشتم که یه سری توضیحات بیشتری بهتون میده اونجا و مسیرها و شماره خطا و ساعات حرکت اتوبوس‌ها رو به شما میگه که مثلا اگه از ایروان به شهرهای مختلف بخواید برین به چه طریق میتونید برید. حتی نوشته که مثلا از فرودگاه بین‌المللی ایروان که به مرکز شهر بخواید بیاین میتونید با 300 درام بیاین و در چه ساعتی، یا حتی از تهران به ایروان اونجا گفته که چه موقعی میتونین بلیط بگیرین و بلیطش هم نوشته 25000 درامه و خلاصه تمام مسیرها هم قیمتاش نوشته که خیلی خوبه. فرودگاه ایروان هم فرودگاه مرتبیه، خیلی کوچیک نیست، خیلی هم بزرگ نیست، مسیرش خیلی ساده است. برای پدر مادرها که بخوان بیان تنها خیلی پیچیده نیست، که حالا من از داخل فرودگاه فیلم نگرفتم ولی حالا بیرونش میتونید ببینید. خب رسیدیم به فرودگاه ایروان و اولین نظر تقریبا به نظر میرسه که متاسفانه از امام خمینی ما که بهتره. مامان بابا هم اونجا نشستن منتظرن که آقای آواکیان بیاد دنبالمون که بریم خونه‌ش.
اگه براتون سوال پیش اومد که آقای آواکیان کیه، داستان از این قراره که توی ارمنستان و ایروان یه سری خانواده‌های ایرانی ارمنی هستن که زندگی میکنن و آپارتمان اجاره میدن. خانواده آواکیان یکی از این خانواده‌های خیلی خوب هستند که من از اونها خونه اجاره کردم. خب به این دلیل که فارسی میتونستن صحبت کنن و احتمال داشت که من مجبور بشم که پدر مادرم رو اونجا تنها بذارم، به همین دلیل گفتم پیش خانواده ایرانی باشن تا بتونن در صورت لزوم کمکشون بکنن. هم از در فرودگاه اومدن دنبال ما، هم ما رو بردن سفارت، به اون سیم کارت دادن و در مجموع دیل خوبی بود برای ما. برای سیم کارت هم میتونید به راحتی از فرودگاه یا جای دیگه فرق نمیکنه تهیه بکنین. 3 تا اپراتور موبایل داره کشور ارمنستان که برای کسایی که بخوان بیشتر در داخل ایروان باشن تقریبا هیچ فرقی نمیکنه. هر 3 تا اپراتور کاورج کامل دارن. قیمتاشون هم باز مشابه همدیگه هستش. یک سیم کارت به اضافه یک طرح یک هفته‌ای اینترنت یه چیزی هولوش 3 الی 4 دلار هزینه‌شه. خب بریم سراغ دیدنی های شهر ایروان. اینکه در ایروان چه کارهایی میشه کرد؟ خب یه سری جاهای دیدنی داره، نایت لایف داره و خب خریدم بعضی علاقه دارن انجام میدن. در مورد خرید همین اول بگم که من رفتم، خیلی قیمتاشون به نسبت قیمتایی که ما اینجا داریم مناسب نیست. تقریبا خرید مناسبی نمیتونید داشته باشین. به خاطر من دیگه تو این ویدیو در موردش صحبت نمی‌کنم، ولی یه پاساژ خیلی بزرگ داره که اگه برند خاصی مد نظرتون هست همه برندها رو میتونید اینجا پیدا بکنید با قیمت‌های البته بالا. در مورد جاهای دیدنی هم من یه سری جاها رو خودم رفتم که باز در ادامه ویدیو بهتون نشون میدم، ولی به صورت کلی بخوام یه لیستی بگم بهتون از جاهایی که باید ببینین، مهمترین دیدنی‌های ایروان از این قراره. اولین و مهمترین دیدنی ایروان کسکیده. اینجا معروفه، فکر میکنم به 1000 پله یا همچین چیزی و فکر کنم اسم که تو گوگل نوشته کاسکت کامپلکسه که مانیمنتیه و یه آدم پله داره، چون اینجا شهر حقیقت پله داشته و روی هیل بوده به این شکل درستش کردن. جالبه. فکر میکنم اینا باید آب بزش میومده که فعلا خبری نیست. شنیدم بالا ویو خوبی داره، بریم ببینیم چه خبره. باید اعتراف کنم که از چیزی که به نظر میرسه کمی سخت‌تره، تعداد پله ها زیاده و یکم انرژی میبره دیگه، ولی خب امیدوارم که ارزشش رو داشته باشه. هرچند پله هم باز میرسه به یکی از این آبنماها که متاسفانه ظاهراً تعطیله. بریم ببینیم چقدر دیگه مونده. خب تقریبا تا خود پایین را پله چیز داره، پله برقی داره و دقیقا دیگه من با پله برقی برق میگردم دیگه، کار دارم برعکس. به نظر من دومین گزینه میتونه میدان جمهوری باشه که هم ساختمان‌های خیلی خوشگل داره، هم جایی که مردم خیلی جمع میشن، یا آبنمای خیلی زیبا هم داره که من که رفتم البته خاموش بود و خشک بود، ولی فکر کنم تو تابستون حتما فعالیت میکنه و بازی با آب و موسیقی داره که جذابه. خب یکی از معروف‌ترین جاهای دیدنی ایروان همین میدان جمهوری هستش که من الان اینجا هستم. البته یه آبنمای معروفی داره اینجا که یه موقعی از سال تابستون فکر کنم بیشتر کار میکنه با رقص نور و فلان و با موسیقی اینا، که ولی الان خبری ازش نیست. یه سری ساختمان‌های دولتی نسبتا قدیمی‌تر هستش دور این میدون که در حقیقت فکر کنم 5 تا خروجی داره و یه جوری مرکز شهر حساب میشه و جای دیدنی شهر. خب فضای خوبی داره، خیابونه اطرافش پر کافه و هتل و این هاست، جالبه. سومین موردی که میخوام بهتون بگم بازار ورسیناش هست که بهترین جا برای خرید سوغاتی در
شهر ایروانه. اینجا ورسیناش فیلی مارکته، یه بازار روبازه که بیشتر هم صنایع دستی توش هست و حالا بهتون نشون میدم. جالبه ولی خیلی برای من جذاب بود. فقط اگه بخواید سووینیر بگیرید یا از این مگنت و اینا، اینجا بهتر اینجاست. اگه اهل اپرا و تئاتر باشین، سالن اپرای ایروان یک سازه معماری خیلی خوشگله که سال 1933 افتتاح شده و هم بیرونش رو ببینین جذابه، هم اگه اهل هنر باشین میتونین بریم توش و از فعالیتی که اونجا انجام میشه استفاده بکنین. و بعد از اون هم به نظرم مسجد کبود هم ارزش دیدن داره. در کنار اون همه کلیسا یه مسجد کوچیک و جالبه که بهتون نشون میدم. خب اینجا هم مسجد داریم، اسم این مسجد هست مسجد آبی یا بلو ماسک. خب البته فکر می‌کنم اصلا به مسجد آبی تبریز برسه، ولی خب یه مسجد قدیمی، حالت مسجد مدرسه داره. ببینید این حجره هایی که دقیقاً طلاب زمان قدیم زندگی میکردن توش و اینا، که اینجا توسط جمهوری اسلامی فکر می‌کنم مدیریت جانبازان بازسازی شده یه بار چند سال پیش و حالا اینجا رو ببینیم به چه شکله. وایب خوبی داره، انگار کلا تو رو از شهر جدا میکنه و آرومه. شکوفه‌ها باعث شدن که بوی خیلی خوبی اینجا باشه و آرامش خوبی داره. یه چیزی بگم، داخل خود مسجدش هم رفتم، اونجا فیلم نگرفتم، خیلی ساده بود نسبتاً، به جز خود محرابش که کنده‌کاری سنگی خیلی قشنگی داشت، ولی سقفاش و اینا فقط یه سری نقاشی کوچیک داشت. خیلی در مقایسه با مسجدایی که ما در جاهای دیگه ایران داریم کار هنریش انجام نشده بود. ولی خیلی متاسفم اینو بگم که کلا بروز اینجا رفتم دستشویی و تو این چند روز که دقیقاً تو ارمنستان هستم، کثیف‌ترین دستشویی که تجربه کردم همینجا بود. واقعاً جای ناراحتی داره واقعاً، که مثلا ما میگیم مسلمان‌ها تمیزن و خارجی‌ها کثیفن و یه وقتا این حرفا رو میزنیم، ولی متاسفم که کثیف‌ترین دستشویی بخشید تو همین مسجد بود. و کلا یه چیز جالبم بگم، به نسبت خیابون نمیدونم اگه دیده بشه، این کلا محوطه خود مسجد با خیابون زاویه داره، زاویه بندیش طوری انجام شده که به سمت قبله باشه، یعنی روبرو که الان قبله است. کل محدوده رو نسبت به خیابون کج ساختن که رو به قبله باشه، که خیلی جالبه. چند جا هستش که من خودم وقت نکردم برم ببینم، ولی چون تو لیستم بوده برای شما اینجا عنوان میکنم. یکی کلیسای سارکیس هستش که محبوب ترین و شناخته شده ترین کلیسای ارمنستان هستش، سال 1840 ساخته شده. و بعد هم کلیسای سن گریگور روشنگر که جدید ساخته شده، فکر کنم 2002 اگه اشتباه نکنم ساخته شده و خب خیلی خوشگله، ارزش دیدن داره. و در نهایت هم اگه یه جا رو بخوام بگم، یادمان نسل کشی ارامنه هستش که در کنارش یه موزه هم به همین نام قرار داره که خوبه در مورد داستان نسل کشی ارامنه حتما یه تو اینترنت بخونید و اونجا هم میتونید یادمانشون رو ببینید. و در نهایت یکی از کارهایی که میتونید در ایروان انجام بدید، بازدید از کارخونه تولیدات نوشیدنی الکلی هستش، شراب و برندی و غیره، که در شهر نزدیک هستش و اونجا میبرند تور داره، میرید بازدید میکنید، مراحل رو میبینید. کسی که بخوام میتونن به صورت تست هم استفاده بکنن و حالا یکی از فعالیتایی که اونجا انجام میشه. من یه سفر چند روزه داشتم به ایروان. کلا ارمنستان کشور جالبیه، کوچیکه، شهر تمیز و مرتبی به نظر میاد. من اصلا گدان مثلا ندیدم یا کارتون خواب و اینجور چیزا، و
کلا تر و تمیز، فرهنگشون خوبه، فرهنگ رانندگیشون خوبه، آشغال رو زمین نمی‌بینید. خیلی دیدنی زیادی بچه‌ها نداره، حالا نظر من البته. خب به نسبت فرضاً کشور توریستی تر مثل ترکیه یا حالا تایلند و مالزی و غیره خیلی دیدنی زیادی نداره. کلیسا داره، ممکنه همه دوست نداشته باشن. یه چیزی هم که هست اینجا خب کارخونه‌های شرابسازی و حالا برندی و غیره هستش که تورم دارن. خب برای بعضیا جالبه، برای بعضیا ممکنه جالب نباشه. در مجموع برای چند روز بخوای مسافرت بری خوبه، ولی خب خیلی توقع جاهای دیدنی عجیب و غریب نباید داشته باشین. ولی شهر آروم و خوبیه، بعد از راهش وایب خوبی داره. حالا من چند تا جای دیدنی شد حقیقت رفتم و میرم که بهتون حالا سعی میکنم خیلی خلاصه نشون بدم. خب بعد از ظهر شده و چندین ساعته که توی شهری به ایران داریم میچرخیم. یکی از بچه‌های کایسرفینگ رو سروش رو پیدا کردن اینجا که چند ساعتی از با هم داریم قدم میزنیم. هنگ اوت کایسرفینگ خوبی که داره اینه که تو هر جا که بری شهر غریب تنها باشی میتونی توی هنگ اوت دقیقاً آدمای ترافلری که یکم تو فضای فکری خودت باشن پیدا کنی و باهاشون حالا گپ بزنی و بچرخی. کامیونیتیه دیگه. آره و الان دیگه ما همینجا هم دیگه پیدا کنیم بریم میچرخیم. اجازه بدین خیلی خلاصه در مورد کسایی که قصد رفتن به سفارت آمریکا هم دارن چند تا نکته رو توضیح بدم. اونم این که محل سفارت آمریکا داخل اون منطقه مرکزی نیست ولی خیلی هم دور نیست. برای رفت آمد به راحتی میشه با تاکسی رفت آمد کرد. حتی کسایی که جوان باشن و حوصله پیاده روی هم داشته باشن با نیم ساعت 40 دقیقه پیاده روی میتونن از مرکز شهر به اونجا برسن. اگه تشریف بردین اونجا به هیچ عنوان با خودتون هیچ کیفی نبرید، چون اجازه نمیدن هیچ گونه کیف با خودتون وارد سفارت کنین. خود سفارت یک مجموعه خیلی بزرگه، شاید مثلا از در ورودیش که بخواید به سمت ساختمون برین یک 150 متری باید پیاده روی کنید در محوطه تا برسین به اولین درب ساختمان. همون ابتدا بر اساس ساعتی که شما وقت داشته باشید به شما اجازه ورود میدن، به خاطر این زودتر تشریف نبرین چون اونجا علاف میشین. بعد از اینکه از همون ابتدا یک چند تا مأمور هستن و اونجا چک میکنن که ساعت شما درست هستش، ساعت وقتتون، و اجازه نمیدن کیفی ببرین با خودتون داخل. میرین داخل، یه جا یک اتاق نگهبانی طور ابتدا هستش که اونجا چک میکنن که شما بدنتون از ایکس ری اینا مشکل نداشته باشه، یعنی وسیله فلزی چیزی همراهتون نباشه، موبایلاتون ازتون میگیرن و اجازه میدن فقط پرونده رو با خودتون ببرین داخل و اسناد مدارکی که با خودتون بردین. و بعد از اونجا دوباره وارد یک حیاط دیگه میشین که منتهی میشه به یه ساختمان خیلی ساده مثل یه باجه بانک تقریبا هستش. چندین آفیسر پشت اون گیشه ها دقیقاً نشستن و شما بعد از اینکه اون مدارک اولیه‌تون چک شد و ورود خوردین انگشت نگاری میشید و بعد از انگشت نگاری توی صفی قرار میگیرید که باید برین سمت آفیسرها. اینجوری نیستش که آفیسر رو بتونید انتخاب بکنین، چون شما تو صف قرار میگیرید و هر کس که نوبتش شد و اول صف رسید اونجا نگاه میکنم ببینن کدوم آفیسر دقیقاً کارش تموم شده و ارباب رجوع دیگه نداره و به همون آفیسر دقیقاً رجوع میکنین. به خاطر این که میگن آفیسر خوب و بد، نه اونجا خیلی شما حق انتخاب ندارید. من خیلی فرقی احساس نکردم بین آفیسرها، چون مدتی که اونجا بودم میدیدم که چطوری بالاخره برخورد میکنن با افراد ایرانی. خود آفیسرها همشون نمیتونن فارسی صحبت بکنن، یکی دو تاشون دیدم میتونستن فارسی صحبت کنن. اونایی که خودشون نمیتونن فارسی صحبت کنن مترجم همراهشون هستش. من خودم که اونجا رفتم مترجم بودش کنار آفیسر، ولی وقتی آفیسر دید من انگلیسی صحبت میکنم ازم پرسید که شما میتونی صحبت کنی انگلیسی؟ منم گفتم بله و بعد به مترجم گفت رفت. بخاطر همین اصلا اجبار نیستش که حتما همه اون آفیسرها بخوان مثلا فارسی بلد باشن. کلا پروسه خیلی راحت تر از اون چیزی که فکر میکنیم هستش. خیلی جالب اونجا گریه خیلی آدمایی رو میبینیم که از خوشحالی گریه میکنن، پدر مادرایی که شوق دیدن بچه‌هاشون دارن. خب ما خیلی دیدیم که مثلا که ویزاشون گرند میشد براشون اشک شوق میریختن. خیلی سعی کردم که این ویدیو طولانی نشه و کوتاه بشه. امیدوارم موفق شده باشم. حتما این سری جاها رو جا انداختم، خیلی ممنون میشم اگه جاهایی رو من از قلم انداختم حتما جای دیدنی رو توی کامنت ها بنویسین تا سایر کسی هم که این ویدیو رو میبینن بتونن ببینن و ازش استفاده کنن. با سابسکرایب کردن توی چنل من و لایک کردن این ویدیو
خیلی به من روحیه میدین، به من انگیزه میدین و به من کمک میکنین تا بتونم بیشتر کار کنم و محتوای بهتری برای شما تولید کنم. پس فعلا تا ویدیو بعدی، خداحافظ.